یه جاده توی شهرمون وجود داره که در عرض 1 ماه 3 نفر داخلش کشته شدن. همشون هم تنهایی توی شب رانندگی میکردن. بعد از اون انواع و اقسام شایعه ها در مورد اون جاده شروع شد. مثلا میگفتن شیطان پرستا توی اون جاده شیطان احضار کردن، یا شبای بارونی یه قاتل سریالی میاد توی جاده و از اینجور چیزا دیگه. من واقعا از شایعه خندم میگرفت. میگفتم کی اینا رو باور میکنه، تا اینکه خودم توی اون جاده رانندگی کردم. یه شب مسیرم به اون جاده افتاد. راستش وقتی از دور اون جاده خلوت و تاریک رو دیدم بدنم مرمور شد. موزیک شاد گذاشتم و باهاش رقصیدم که یکم ترسم بریزه. ناگهان بارون گرفت. با خودم گفتم نترس پسر، چی نمیشه. اینا رو میگفتم تا خودم آروم کنم. پامو گذاشتم روی گاز تا زودتر از اون جاده رد بشم. بعدش دیدم یه مرد وسط جاده ایستاده. مجبور شدم سری پامو بذارم رو ترمز. مرد آروم آروم اومد سمت ماشینم. شیشمو دادم پایین و داد زدم واسه چی وسط جاده وایسادی اولاق؟ مرد به هم نزدیک شد و ماشینمو خوب برانداز کرد. بعدش به یکم دورتر اشاره کرد و گفت میشه منو تا اونجا برسونی؟ پرسیدم مگه چیزی اونجا هست؟ جواب داد عجله کن، اگه تو این جاده بمونیم میمیریم پسر. به نظرم عجیب اومد ولی قیافش خیلی معصوم بود. هرچند چشاش انگار از خون پر شده بود و دندوناش یکی در میان شکسته یا افتاده بودن. بهش گفتم چیزیتون شده شما؟ گفت نه حالم خوبه. گفتم خیلی خوب، میرسونمت توی شهر. گفت نه من فقط میخوام یکم جلوتر پیاده بشم، همین. خلاصه سوارش کردم و راه افتادیم. بازم ازش پرسیدم چه اتفاقی افتاده، ولی اون بدون اینکه چیزی بگه به صورتم زل زده بود. یه دفعه سرمو گرفت و با خشونت محکم میکوبید به فرمان، انگار قصد جونمو کرده بود. پامو گذاشتم روی ترمز و ماشین با یه صدای قیژ بلندی وایستاد. اون مثل روانی ها سرمو میکوبید توی فرمونو تا ماشین وایستاد. از صندلی مسافر پرید بیرون و با سرعت فرار کرد. سرم داشت به شدت گیج میرفت و درد میکرد، اما بلافاصله به پلیس زنگ زدم. اونجا بود که فهمیدم جایی که به هم حمله کرده بود همون نقطه‌ای که تمام تصادف‌ها اتفاق افتاده. اون از عمد به من حمله کرد تا من ماشین رو نگه دارم و بخورم به نرده ها. اما خوشبختانه من فرمون ماشین رو داده بودم سمت راست و تصادف نکردم. به پلیس تمام ماجرا رو گفتم و اون مردم دستگیر شد. مرد مدام جرماشو انکار میکرد و میگفت من فقط گفتم منو برسونید، ولی در نهایت افتاد زندان. با اینکه چند سال گذشته ولی هنوزم اون قیافه عجیب و ترسناکش رو یادمه که با تمام قدرت سرما گرفته بود و میکوبید به فرمان. هر وقت یادش میفتم دلم میریزه. اگه اون شب ماشینم توی نرده هم میخورد ممکن بود دیگه هرگز بیدار نشم.